وقتی خودروی معامله میشه بین خریدار و فروشنده یه قولنامه تنظیم میشه. برای اینکه متضرر نشین و سرتون کلاه نره باید به یه سری نکات دقت داشته باشید. نکته اول این که در معاملات به جای قولنامه حتما از مبایعه نامه استفاده بشه، چرا که در مبایعه نامه انتقال مالکیت انجام میشه ولی قولنامه تعهد نسبت به آینده است. نکته بعد اینه که حتما باید قید بشه که خودرو به رویت خریدار رسیده و سالمه. حالا اگر عیب و ایرادی داره باید اون عیب و ایراد داخل برگه مبایعه نامه عنوان بشه. نکته بعدی اینه که حتما باید ذکر بشه که فروشنده اقرار نمود مورد معامله مشمول مصادره اموال نیست، در توقیف و رهن و وثیقه شخصی نیست و یا به هر شکلی به کسی دیگه واگذار نشده. مورد بعدی اینه که مبایعه نامه باید توی 2 نسخه تنظیم بشه و از کاربن هم استفاده بشه تا اطلاعات برگه روی برگه زیری کپی بشه. توجه داشته باشید که امضای کپی و کاربنی قابل قبول نیست و هر نسخه جداگانه به صورت دستی باید امضا بشه. برای اینکه کار از محکم کاری عیب نکنه اثر انگشت هم زده بشه، شاهد هم امضا و اثر انگشت بزنه. همچنین باید ذکر بشه که چند نسخه از این مبایعه نامه وجود داره. مورد بعدی نحوه پرداخت پول هست. رسیدهای واریزی، شماره حسابی که شما مبلغ رو با اون حساب واریز میکنید، پولی که نقداً پرداخت میکنید و چکی که صادر میشه، مشخصات چک، تاریخش، تعدادش، مبلغش، همه اینها باید داخل برگه مبایعه نامه عنوان بشه. یه موضوعی که ذهن خیلی ها رو درگیر کرده این هست که میگن قولنامه دستی اعتبار داره یا نداره. بله، قولنامه دستی در صورتی که بر اساس شروط قانونی تنظیم بشه و شهود هم داشته باشه کاملا معتبره و قابل استناده. و نکته آخر هم این که انکار بعد از اقرار پذیرفته نیست. این 6 اصطلاحی که توی مبایعه نامه ها شما مشاهده میکنید، یکیش همین کلمه مبایعه نامه هست، یعنی سند خرید و فروش. متعاملین، خریدار و فروشنده، بیع خرید و فروش، مبیع کالای مورد معامله، بایع فروشنده و ثمن معامله همون مبلغ معامله.